اگر تخت جمشید نمی‌سوخت، شاید امروز به جای سفر به پاریس برای دیدن شکوه تاریخ و دیدن قصرهایی سالم و با شکوه به پارسه می‌رفتیم، شهری که هنوز قلب تپنده یک امپراتوری باستانی بود. پارسه یا تخت جمشید حدود سال 518 پیش از میلاد به دستور داریوش بزرگ ساخته شد، اما نه به عنوان یک پایتخت اداری. اینجا قرار بود نماد شکوه شاهنشاهی هخامنشی باشد، جایی برای برگزاری آیین‌های باشکوهی مانند نوروز و تاجگذاری شاهان و محل گرد همایی نمایندگان سرزمین‌های مختلفی که زیر پرچم پارس زندگی می‌کردند. ساخت این مجموعه بیش از یک قرن ادامه یافت، از داریوش تا خشایارشا و جانشینانشان. سنگ‌تراشان، هنرمندان و معمارانی از سراسر امپراتوری در آن مشارکت داشتند. تخت جمشید فقط یک مجموعه کاخ نبود، بیانیه‌ای سنگی از قدرت، نظم و وحدت یک جهان چند قومیتی بود. اما در سال 330 پیش از میلاد، پس از شکست داریوش سوم، اسکندر مقدونی وارد پارس شد و خیلی زود شعله‌ها از کاخ‌ها بالا رفت. درباره علت این آتش سوزی 3 روایت اصلی وجود داره. برخی از منابع یونانی میگن نیه انتقام تاریخی بود، انتقام سوزاندن آکروپولیس آتن توسط خشایارشا 10 سال پیش. روایت دیگه میگه ماجرا در یک شب جشن و مستی رخ داد، جایی که اسکندر تحت تاثیر اطرافیانش دستور آتش زدن کاخ‌ها رو داد. اما بسیاری از تاریخ نگاران مدرن معتقدند این یک تصمیم کاملا حساب شده بود، نابودی نماد قدرت پارس، تا به مردم شرق اعلام بشه که عصر هخامنشیان پایان یافته. سقف‌های چوبی، پرده‌های گران قیمت و سازه‌های تزئینی آتش رو به سرعت گسترش دادند. ستون‌ها فرو ریختند، سنگ‌ها ترک برداشتند و شهری که قرار بود قرن‌ها شکوه یک امپراتوری رو نمایش بده، در چند ساعت به ویرانه تبدیل شد. و این گونه بود که قصر با شکوه تخت جمشید بعد از حدود 2 قرن به نابودی کشیده شد. و حالا میریم سراغ اصل موضوع. اگر اون آتش هرگز روشن نمیشد، چه اتفاقی میافتاد؟ حالا تصور کن آتشی که اسکندر مقدونی در آن شب برافروخت هرگز شعله نمیگرفت. تصور کن که ستونهای عظیم و سنگنگاره‌های جاودان هنوز در برابر خورشید ایستاده بودند. اگر تخت جمشید نابود نمیشد، تاریخ ایران و شاید تاریخ جهان به گونه دیگه نوشته میشد. تخت جمشید به عنوان قلب تشریفاتی شاهنشاهی باقی می‌ماند. مردم، نمایندگان سرزمین‌ها، فرمانروایان تابع هر سال در اونجا گرد می‌آمدند و این شهر نه فقط یک پایتخت، بلکه مقدس ترین سمبل یک پارچگی فرهنگی ایران می‌شد. اگر تخت جمشید به آتش کشیده نمی‌شد، اولین موضوع اینه که روند ساخت اون احتمالاً تا حدود 280 پیش از میلاد، یعنی تا 50 سال بعدش ادامه پیدا می‌کرد. در زمانی که اون سوخت، هنوز برخی از تالارها و کاخهای جنوبی و ساختمان‌ها ناتمام مونده بودند. علاوه بر اونها، کاخهای جدیدتری با الهام از فرهنگ‌های ایونی و مصری طراحی می‌شد و همینطور معابدی هم مخصوص آیین‌های ستاره بینی، علوم طبیعی و آموزش طب به اون اضافه می‌شد. بعد از این جریانات ساخت، اولین کسی که میتونست از قصر بهره ببره خود اسکندر بود. اگه اسکندر قصر رو به آتش نکشیده بود، میتونست اون رو به مقر شرقیش تبدیل بکنه. اون میتونست در تالار 100 ستون برای افسران ارشد یونانی و ایرانی خودش مقر فرماندهی تشکیل بده. میتونست جشن‌های نوروز و آیین‌های زرتشتی رو با
جشن‌های دیونیز و سی یونان ادغام کنه و در نقشه‌هاش تخت جمشید رو تبدیل به یک پایتخت مشترک امپراتوری شرق بکنه. بعد از اون با انتقال قدرت اشکانیان تخت جمشید به یک مرکز آیینی زرتشتی تبدیل می‌شد. بخش‌هایی از کاخ‌های جنوبی به پادگان‌های نظامی تغییر کاربری داد. سالن‌هایی برای تربیت موبدان و نگارش اوستا ایجاد می‌شد و در دیواره‌های کاخ اردشیر سنگ‌نگاره‌هایی از شاهان اشکانی افزوده می‌شد. و حالا بعد از اشکانیان نوبت به سلسله ساسانیان می‌رسد. ساسانیان با شکوه ویژه‌ای تخت جمشید رو بازسازی و بزرگتر می‌کردند. هر شاه تازه تاجگذار در آپادانا مراسم رسمی پادشاهیش رو برگزار می‌کرد. آتشکده بزرگ در مرکز مجموعه ایجاد می‌شد و دانشکده ویژه فلسفه مزدای طب و ریاضیات پایه‌گذاری می‌گرد. و شاید شاهپور دوم یا خسرو انوشیروان توی همون تالار صدستون تصمیمات بزرگ سیاسی می‌گرفتن یا افلاطون ایرانی‌ها در همانجا شاگردهارش رو پرورش میداد. اگه تخت جمشید زنده مونده بود، در هنگام حمله اعراب به ایران آخرین موبدان، زنان خاندان شاهی و نگهبانان زرتشتی در اونجا پناه می‌گرفتند. نبردی حماسی برای دفاع از فرهنگ ایران زمین در اونجا رخ میداد و در نهایت به مصالحه‌ای می‌رسیدند. بخشی به مسجد یا مدرسه اسلامی تبدیل می‌شد و بخش اصلی همچنان حفظ می‌شد. حالا میریم سراغ دوره صفویه و افشاریه. در دوره صفویه و افشاریه تخت جمشید دوباره رنگ زندگی به خودش می‌گرفت. به عنوان یک مکان اصلی برای برپایی جشن نوروز توسط شاهان انتخاب می‌شد. کتابخانه بزرگی از شاهنامه‌ها، اوستا، قرآن و آثار فلسفی در اون ایجاد می‌شد. شاه عباس و نادرشاه هم در تالار آپادانا با سفرهای خارجی دیدار می‌کردند. بعد از اون میتونیم بریم سراغ دوره زندیه. چون شیراز پایتخت بود، کریم خان زند تخت جمشید رو قصر رسمی خودش اعلام می‌کرد. اون برج و باروهای جدیدی به تخت جمشید اضافه می‌کرد و شبها در کنار ستون‌های عظیم تخت جمشید می‌نشست و می‌گفت ایران اگر ایستاده است به خاطر این ستون‌هاست. بعد از اون نوبت به دوره قاجار می‌رسه. در دوران قاجار ناصرالدین شاه فرمان بازسازی بخش‌های از اون رو میداد. بخش‌های از دربار هم در سفرهای تابستانی از اون استفاده می‌کردند. بعد از اون به سراغ دوره پهلوی می‌ریم. در دوره پهلوی جشن‌های 2500 ساله نه در چادر بلکه درون کاخ اصلی تخت جمشید برگزار می‌شد. شاه در همون جا با پادشاهان جهان دیدار می‌کرد. موزه تمدن ایران زمین در تالار صدستون راه اندازی می‌شد. در سال 1346 محمد رضا شاه پهلوی در تالار آپادانا تاجگذاری می‌کرد. فرح دیبا با تاج زرین و لباس الهام گرفته از فروهر در همان مکانی می‌ایستاد که 5 قرن پیش پادشاهان در آنجا ایستاده بودند. و جشن‌های 2500 ساله نه به عنوان نماد نوستالژی بلکه در قلب تخت جمشید زنده برگزار می‌شد. و حالا امروز اگه تخت جمشید با آتش کشیده نمی‌شد، بچه‌هایمان در سنگ‌فرش‌های تالار داریوش بازی می‌کردند. تورهای مدرسه به جای موزه در آن ستون‌های جاودان برگزار می‌شد. هر نوروز مراسم رسمی سال نو در آنجا برگزار می‌شد با حضور رئیس جمهور، شاعران و هنرمندان. جلسات بین‌المللی، اجلاس تمدن‌ها، نشست‌های یونسکو همه در همان آپادانای بزرگ. حالا فرض کن در دوران ساسانی تالاری به تخت جمشید اضافه می‌شد که دیوارهاش از آینه‌های صیقلی نقره و مرمر صیقل یافته بود. این تالار مخصوص پذیرش نمایندگان روم، هند، چین و مصر می‌شد و هر ملتی نماد خودش رو به اونجا می‌آورد. در این تالار پیمان صلح ایران و روم امضا می‌شد یا اتحاد علمی با چین برای تبادل اخترشناسی و پزشکی. در دوران اشکانی یا ساسانی یکی از کاخهای جنوبی به دانشگاه جهانی تبدیل شد که در اونجا فلسفه زرتشتی با فلسفه هندی و یونانی تلفیق می‌شد و ابن سیناهای زیاد اونجا آموزش می‌دیدند و زنانی دانشمند در کنار مردان تدریس می‌کردند. تصور کن اگر تخت جمشید زنده می‌موند، امروز نام دانشگاه پارسه در کنار آکسفورد و سوربن می‌اومد. در قرون وسطی با حمله‌های گسترده مغول و جنگ‌های صلیبی، تخت جمشید به عنوان پایتخت صلح شناخته می‌شد، جایی که پادشاهان و خلفای اسلامی
امپراتوران بیزانس و شاهان هندی برای مذاکرات می‌آمدند، به نوعی مثل ژنو و سازمان ملل امروزی. و اما یکی از جذابترین بخش‌ها که در صورت عدم سوختن تخت جمشید اتفاق می‌افتاد، معماری چند فرهنگی بود که در قرون بعدی به مرور وارد تخت جمشید می‌شد. کاشی‌کاری‌های فیروزه‌ای صفوی، گنبدهای اسلامی قاجاری و حتی شیشه‌های رنگی دوران پهلوی. در طول قرنها افسانه‌ای شکل می‌گرفت که تخت جمشید 2 شیر سنگی طلسم شده داره که هنگام خطر زنده میشن و از اون دفاع میکنن. در حمله مغول یا عرب گفته میشه 2 شیر سنگی نعره کشیدن و بخشی از ارتش دشمن رو فراری دادن. با تداوم ساخت و توسعه، کتابخانه‌ای در قلب تخت جمشید ساخته میشد، بزرگتر از اسکندریه. جایی در اعماق تخت جمشید ساخته میشد که گنجینه ملی ایران زمین در آن نگهداری میشد. شمشیر کوروش، مهر داریوش، تاج نقره‌ای ساسانی، سنگ‌های مقدس، الواح زرین و پرچم‌های کهن هر ایالت. و در زمان جنگ همه اینها به دژ مرکزی منتقل می‌شدند. اگر تخت جمشید هنوز زنده بود، شاید 100 سال دیگه با پیشرفت هوش مصنوعی ابر کامپیوتری از آینده ساخته مهندسان ایرانی در اونجا قرار می‌گرفت. اگر تخت جمشید زنده بود، شاهان بزرگی مثل فرهاد چهارم، پوراندخت، یزدگردشاه، خسرو پرویز، کریم خان زند، نادر شاه افشار، رضا شاه پهلوی به جای حضور در کاخهای خودشون مثل کاخ تیسفون یا کاخ گلستان بر روی تخت اهورامزدا، تخت امپراتوری قصر تخت جمشید و سلسله هخامنشیان می نشستن. ما نمیتونیم تاریخ رو تغییر بدیم، اما میتونیم چشمهامون رو ببندیم و تخیل کنیم. تخت جمشیدی که هنوز نفس میکشه، تالاری که صدای شاهان رو در دل سنگ نگه داشته، شعری که بر ستونهای بی پایانش نوشته شده و شاید هنوز در جهانی موازی تخت جمشید زنده باشه.